براتون خوب نیست سجاد. ها؟ گفتش براتون خوب نیست. خوبه. باید غذا بخوریم. به. تا قوی بشیم. من قوی دادم ماما. تو قوی شدی؟ نه خب از تو بزرگتر. تو قوی شدی. بیا. سجاد. من دوست ندارم شما اینقدر خوراکی بخورید. گفتچ و لواشچ و چیپس و دیگه نخور خب؟ میده. سلام خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ چیه؟ سبزی تو بریزی مولا؟ برخوام به سبزی سرم بکنی آشغالش اندازتش. بگم هم برم همین کله بریزم زیر پا داخل چه ریزیم؟ چی گرم شو ولی با یه توری هم میچشیم اگر بخوام تخم این گربه ایران تخمشون میخره. توری ایران داخل؟ هم چسبیدی که نه این مختلف چسبیش چردونه نه باید میره بهش میرون. آخه یه رنگ داره. که نه همه زمان چسبیب چردونه. اگه بذاریمش تو بردن بوی میکنه پیاده میشه وقت دوباره یادش. آره نمیشه. جارو میذاری بیارش خب. داره داخل این چه تساچی جارو بزن کار میکنه باشه. نه زار باز کن. قشنگ با این دیپوش که میشه. یه پلاستیک بیار یه پلاستیک بیار نه چیه؟ نمیده یه لحظه بیو نمیده بیو با بیلم بیو نه دو تا خود درستش کن باش
بری عقب خواهی نیاد تو بری عقب اینه کار اینه کار که جمعشون باشه آره ترسه که نترسه که سردشون نباشه اول نصفش میخوای بریزی بیرون؟ بیرون هم میخواستم بریزم خب ولی میترسم بارون بیاد نیست شد حالا یکم هم میریزم بیرون هم تا نصفه که داشتم اینجوری کاک پازیر پاشونه دیگه سردشون نمیشه قشنگ توف میزنه آره من میشه به همینا خیلی رفتن کار همینا که میفروشه مرده سوخت میزن وقت میذاری توی یه چیز به ما میدن بری شما برین عقب وایسین برین عقب دست ما واینس چقدر کثیف کنن اینا خیلی میخواد هر دو روز تمیز شو هر دو روز به پلاستیک بده اصلا زدن یه پلاستیک بزرگ جا چیکار کنیم برات نه پخش میشه نه نکسش نکنم
برو خاطر چیزتون. وای آه زیاد شد. میشه بریسی اشخاص یریزه. وارد بده. نه نه نه. نه خیلی. نه آخه اول اینه که بعد کنیم. یه لحظه یه کار کنیم. غذا درست کنی؟ گم بیام کمک کنم تا ایشون رو بندیم دور ایرو چون چی گل بیاد. یعنی من داخلی. ها؟ بذاری رو حالا صرف کن. بندی سرش. یا بغلش کتور باید دست پشت مبله. ها؟ بهتر نی؟ نظرش هم یه سیمان همین الان کشم زیرش برد. ها؟ یه رنگ گل بیاد. یا اولی ره. چی کنی نده؟ درا که هر چیز ندازه. دست نده. اینا میرن تو صورت اینا. گذاشت کن. برو برو. یکی از صاف بود؟ نه این گوشه صاف بود اصلا چی؟ ها. من خب بیارش. دومنش نخواه نه ایری بهتر ایری گربه رو داخل بینم میری بشه داری از چی کنم بیرو؟ گاهی بریم ها یعنی بشه یه برسه دیگه خب همین کارو کنیم دمه بریم ولی ایرو دیگه چه می‌کنه خب یه خورده اینه شل تا بیای طرف‌تر دوره نه نه اینو بده این طرفی که این سرشه سزاد ساشا بود پس از دیگه
تو سایت خسته میتونی بیاری بده؟ نه چوی بریز بیام بده تا میخوام درست کنم. نه اونم تا توش بیاد کن بیا تو خسته تو در با یه چند تا میخ بیانم میماشی تا این قشنگ تمیز درستش کنم چیزی نره داخلش. Adriel said, oh. Oh, it's سبزا خیلی چسبیدی با چند بار شده تکمیلش کنم برام. Papa, آه. it's not you. جلوش وایسه. برو بر جلوش برو بر وایسه. ولی خب ولی نه سوال کنم من بکشن. درست که این نخ بور بیشتر خب این اندازه من هم بگی یه چی میخواد یاد بگیری؟ تاشو بوجهشون ستایش میکن نکن خودم
حمیده ایتری یه خورده گس راست کنی بدین ها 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 نه چی بشکنی سر صدا نکنی ستای صدا سازا اینو بگیر چوبو بگیر سازا چوبو بگیر تکون نخوره نه فشار نده پایین چه قشنگ بگیرش همین محکم بگیرش تکون نخوره محکم اگر بوش میرسم اگر نگیش اون تشت اوز راست نمیشه یه مشکل خواهم از یا گسل تصیب نه سمولی هم میدونی یا نه؟ خب این تشت راست کنی تشت شوری کنه اول گس کن یه مش بیشتر میخوام جت خواهش همش جتن سیما سفید نکردی؟ نه جت خیلی راست کردی خیلی جت
نکن ماما خودتو کس نکن. خب آب خودتو این سرده برو تو. آب خودتو درم این من آب نقاشی خودتو این بسه با فرزینا. بیارش چه شده یا تا شیله زیاد شده؟ آه تو خود اینجا. نه یه خورد یه کمی پودر سنگ بیا، یه خورد پودر سنگ بیا قاطیش کن. کم هم هست اینو پودر یا سیمان سیاه بیا. دارم داری نشون و خرابه. بیا. ها. یه خورده او بیا. برسه آقا. چه؟ خب بمیده بیز تشت بیا. آدرس ندار. یه چیز داری موقع که جدی رو میکنه هم میرسه هم دارش تا گلاسه ولی از دیوار تو قشنگ صافی بود. تو نمیتونی بوده؟ نه که حضورش نکن حضورش اینه بسیه؟ آه را داشته بود که بخیر او چی کنیم تیشون بتنیم تمامی گربه جان داخل برو نه اون پرده میزنی سنش دوباره ستایش برو اون بچه خود تو چستی کرد اینو بالا خودم دستش نکردم ماما چای بیارم اما فهمیدسته جای تو هریوری به در بیا به در باید اینا خانم پراتوری سیمان سفید بزنم حالا باید برم کار دارم الان اینو برای چی دارین میزنید گچه برای چی اینو گربه ها میمدن میرفتن داخل میمدن پیش مرغا آها اینا قشنگ دورش گفتم ببندم میمدن پیش که محکم باشه نیان داخل آره حالا اگه یه موقع تخم بزنن مرغا گربه ها میمدن داخل میخورنشون تخماشون ولی اینجوری دیگه نمیتونن بیان داخل بعد تمیز درستش کنم حالا فعلا باید چجوری کنیم؟
تا سیمان ما سفت شد بارونی. وای الان دیگه خراب شدن کلا. خراب شد دیگه هیچ کارش نمیشه. اصلا حواسم نبود پلاستیک سرشون بزن. گچ و سیمان و پوت و سنگ و سیمان سفید همه چی. یا کنیم واقعا چیکار کنیم؟ اینه که پول خراب 3 ساعت رو درست از زبان درست اینجوری چه قاضی کنم؟ گناه داره درست اینجوری چه قاضی کنم؟ نکن پای نکن ستایه بشو پادت برو داخل لباسه بشینیم آب سر ها؟ غذا رو مال چیه نه؟ ستاش خانم برای چی بلند شو لباس عوض کن بلند شو برو سرما بخوری بلند شو لباس کو ستایش جرابات هم خیس کردی؟ بیا بهت لباس درست لباسش خیسه عوضش کن بشین دیگه نه تو آبا ببین چیکار کردی باش ما هست نه یواش داشت این عدد بمونه تا بشورمش نه بیا جلو اینجوری آفرین خب قشنگ درستش کن نه مامان تو جلو موهاتو خراب کردی رو سرتو به جلو آفرین خب دیگه درش نیاری خب سازه بکش اذیتش نکن مامان سایتون رو قشنگ بخوری قند زیاد نخور خب
درد بزن ماما. دستشویی داری؟ برو دستشویی. برو تا آب جمع بیارم برات. تو رو زدین دیگه؟ آره دیگه اوکی شده. خسته نباشید. خود باید بعد برش. درسته. الان این آب برای مرغاست؟ گربه ها وای نمیسن، هی میرن بیرون. خواستم یه لونه براشون درست کنم، وای نمیسن، یه بار میرن یه بار میان. فرش کنیم. این طرف دانم نه. خب شیده رو سایت بپوشم قشنگ شه. درش نیاری خب؟ اینجوری نبره. بندمش.
از این استفاده نمی‌کنی؟ سرماشون نمیشه به اون تور؟ نه دیگه کار ریختم زیر پاشون. میتونم که بندازیش میشم. میشم که باشم تو. بندازید بهتره حالا احیانا اگر بارون اومد. بندازمش یعنی؟ آره. پنج کن. برقم. این برقم. باش کن. ولش کن منم بزن. ساجا. کمک کنم اینو بیت ببینیم روش. نه خب. نه. آره اینو بیت. بالا. نه نمیخوام بالا. وایسا اینجا بیا اینجا بگم اینجا وایسا یه کار دیگه کن اینجا وایسا اینو بیت. خب دست بگیر بزن. اینجوری دیگه عالی شد. آره. نمیتونیم کار رو کنیم. خود اینجا بعد بحث میشه.
ادعا نکن. ما اونایی پرم کنم. نه. این آشغاله رو خدا تو. آشغاله رو زن همیشه. بیاد همیشه برد. مامانی الان میزای تولدم باشه. خدا فکر نکنید. همین 5 تا درصد ستایش بیشون رو بیا. اینو بخیر. نه. چوش نوشته فیک فیس. بکن. خب نباید بخوری. بکن. برو بذارش اونجا. سجاد تا بریسم تو کاسه در تو آج. مامان آبی؟ بیا سدش بیا. بیا بیا اینجا بشید تو. دست در نکنید. خودت بیا. بیا سجاد نبر. بذار سرچی. بیا سرش خب. چه؟ عدسیه. عدسی دوست داری؟ از اینو دست نزد داد. دست عدسی؟ چیکار کنی؟ تا سر دو پریشون. اگه تا پرده بسه به جای پلاستیک پرده بسه میرو به نمیره خیلی بهتر بیاد. پلاس چشوری که زنم خانزش نبود. اصلا پرده بسه. مامان پرده همه پاره. سلام.